این دفعه ببخشیدش. میخواین من کارشو براتون بگم؟ پس گوش کنید. ساعت 11 صبح از خونه میره بیرون و ساعت 10 شب برمیگرده. باشه ما جلوی تفریحشو نگرفتیم، اما خب باید حداقل حواسش به زندگی خودش هم باشه دیگه. درسته خاله؟ دخترای شریف و نجیب اینطوری رفتار میکنن، شما این وسط رو جور کردین. اخلاق دخترتون رو گفتین اهل گشت رو گذاره. علاقه داره با دوستاش ولخرجی کنه. ماما تو خونه خدمتکار هست. ساکت باش. تو خونه خدمتکار هست. داریم حرف میزنیم. واسه ایشون پول همه چیزه. حتی این به خاطر پول ازدواج کرده. شوهر که اصلا براش ارزشی نداره. واسه این فقط پول ارزشمنده. مگه نمیگفتی هرچی دارم برای تو هم هست؟ خب حالا یکم خرج کردم، چرا انقدر منت سرم میذاری؟ چی کار میکنی حنا؟ بزرگتر رو دارن حرف میزنن، چرا میپری وسط حرفشون؟ درست میگن. حالا خودتون دیدین خاله؟ دیدین که چقدر زبون درازی میکنه؟ با منم همین رفتار رو داره. خاله شما گفتین باش حرف زدین و آوردینش اینجا و خیلی شرمنده است. شرمندگی اینجوریه؟ به این میگن شرمندگی؟ اینو اگه از یه کاری منعش کنیم زبونش اونقدر تند و تیز میشه که حتی خدمتکارای خونه هم به جاش خجالت میکشن. خودش خیلی خوب میدونه که چی کارا کرده. خاله من معذرت میخوام، ولی این خانم دیگه تو این خونه جایی نداره. اینجوری نگو پسرم. من همین یه دونه دختر رو دارم. خیلی با ناز و محبت بزرگش کردم. فقط به خاطر محبت‌های من یکم لوس شده. یکم لوس شده؟ خاله این چه حرفیه که میزنین؟ مردم از کنارش رد میشن، با صلوات رد میشن. خاله شما خیلی خوشخیالی. دخترم شما باید جدیت نشون میدادین. وقتی بیرون میرفت باید شما جلوشو میگرفتین. به هر حال لطفاً این بار ببخشینش، فقط به خاطر من. حنا معذرت بخوام. از شوهرت و خواهر شوهرت معذرت خواهی کن. معذرت خواهی کن. معذرت خواهی کن دیگه. منو ببخشین، معذرت میخوام. کافیه دیگه حنا. ما به عذرخواهی و ببخشیدتون نیازی نداریم. تو باید خودتو از ریشه تغییر بدی حنا، فقط حنا. نه دخترم لطفاً این دفعه به خاطر من. آره شناز بس کنین دیگه. من که بهتون گفتم ما تصمیم خودمونو گرفتیم. به هیچ وجه دیگه نمیخوایم حنا تو این خونه بمونه. آبجی من یه جلسه مهم دارم، باید برم شرکت. باشه. من فکر کردم اگه شما بهش بگید. خاله جان آصف الان زنگ میزنه و پسرم هم دلتنگمه. من دیگه باید برم. با اجازهتون شما چایتون رو میل کنین. من الان به نوری میگم براتون چای بیاره. نوری راحت شدی؟ حالا حسابی بی‌آبرو شدیم. من بی‌آبرو نشدم، تو شدی. یواشتر پاشو بریم. تو خونه حسابتو میرسم. باشه مامان جون بریم خونه. مادر و دختر کلی حرف شنیدیم ازشون.